بهادر سریمساقوف سال گذشته توسط یک برنامه وزارت مهنت ازبکستان برای کار در شرکت پیگ ایندوستریا به روسیه آمد. به او از 75 تا 90 هزار روبل معاش وعده کردند، ولی بعد شروع کار در ساختمان معلوم شد که معاش بهادر 2 برابر کمتر از مبلغ وعدگی است. بهادر خیلی میخواست از کار دست کشیده به وطن برگردد، اما نمی توانست، زیرا برابر وارد شدن به روسیه شرکت کارفرما او و همکاران دیگرش را مجبور کرد که برای آماده کردن پتنت و دیگر سندهای ضروری مهاجرت از بانک قرض بگیرند. به این ترتیب بهادر و همه 200 مهاجر همراهش برابر وارد شدن به روسیه 28 هزار روبل قرضدار شدند. پول ما تا 40-45 هزار روبل است، ولی در آنجا به ما از 70 تا 90 هزار روبل وعده داده بودند. پول وعدگی را ندیدیم. بالای این در آنجا به ما وعده داده بودند که کار از ساعت 8 صبح تا 5 بیگاه دوام میکند، اما ما اینجا در بسته شبانه هم کار میکنیم. این مهاجر میگوید برابر به روسیه رسیدن ناراحتی ها شروع می شود. مهاجران را در خوابگاه کرانتین می کنند که شرایط مساعد برای زندگی ندارد. این نوارها را کارمندان شرکت پیک از خوابگاه به حامیان حقوق فرستادند. کرانتین ما در همین جا می‌گذرد. ببینید همه جا پر تارتنک است. مگر آدم را در چنین شرایط نگه داشتن ممکن است؟ حالا من به شما دالان را نشان می‌دهم. بهادر میگوید هنوز از اول این کار شبهناک بود. تنها برای یک بلیط از ازبکستان همه 200 مهاجرایی که همراه او به روسیه آمدند 450 دلار پرداخت نمودند، اما به آنها رسید داده نشده است. یک منبع به خبرنگاران آزادی از ازبکستان گفت هواپیما را شرکت کارفرما پیشکی با ارزش 250 دلار برای هر بلیط فرمایش داده بود. مسئولین شرکت پیگ از شأن این مسئله خودداری کردند. در این مسئله بسیاری ها به ما مراجعت کردند. ما شرح نمیدهیم. در عریضه‌ای که شرکت پیک به همکارانش در ازبکستان ارسال کرده است و یک نسخه آن به دست خبرنگاران آزادی هم افتید، گفته می شود که مزد میانه مهنت کارمندان 60,000 روبل است. درخواست برای انتخاب کادرها، نامگوی جایهای خالی کاری، تنظیمگر، تعداد ضروری کارگران 40 نفر، مزد معاش از 70 تا 100 هزار روبل است. خشچنان سطح معاش از 70 تا 100 هزار روبل است. کفشرگران برقی از 60 تا 90 هزار، چیلانگر، برقچی و سنتکنیک از 60 تا 100 هزار روبل. برای رفتن به کار دیگر و به شرطنامه بهتر مهاجران می ترسند. کارفرما با آنها تهدید اخراج از روسیه و زندان می کند، هرچند به گفته حقوق شناسان کارفرما طبق قانون نمی تواند این کار را کند. البته این امکان هم وجود دارد که شهروندان خارجی را به شعبه پلیس آورده دو قانون شکنی را به گردنش بار کنند و برای 5 سال او را از حق ورود به روسیه محروم نمایند و به وطنشان خارج کنند. در تجربه چنین حالتها خیلی زیاد بود. ممکن است 100 نفر را به جوابگری کشند و یا اخراج کنند، ولی این کار را با همه کردن نمی توانند. اما آیا مسئولین یا مقاماتی که مهاجران را از داخل کشور برای کار به چنین شرکت جلب کرد چه نقشی دارد و در این مورد چه چاره می اندیشد؟ میدانید ما فقط آزمون تشکیل میکنیم و از آنجا هم خواهشمندان و هم نمایندگان شرکت کارفرما اشتراک میکنند. ما حالا نقشه داریم این مسئله را بررسی کنیم. قرار است یک هیئت ما به آنجا رود. ما روی این مسئله کار خواهیم کرد. حقوق شناس نسیم عبداللهیف بر این باور است که برای حل این مشکل آژانس مهنت و مهاجرت ازبکستان باید کارفرما را موظف میکرد که حداقل لایحه شرطنامه را امضا کند که در آن شرکت کار و عهده‌داری‌های جانب‌ها شرح داده شود.